فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما عزیزان بیننده در برنامه نیایش و ستایش. یکی از موضوعات مهمی که در ضمن ستایش و نیایش مطرح کردیم و گفتیم که یکی از مهمترین موضوعات و محورهایی هست که ما باید در پی اون باشیم. در جلسه قبل گفتیم که اون شاهد و گواه بودن است، شهید و شاهد بودن است. شاید این درخواست یا این نیاز شاید خیلی کم در ذهن ما ظاهر شده باشه. در برنامه قبل گفتیم که حواریین که جزو پیروان حضرت عیسی شمرده می شدند، در نیایشی که به درگاه الهی کردن بعد از اینکه شناختن مقام نبوت و پیام نبی رو و درخواست نبی بر این که کی هست که نصرت این دین رو بده، کی هست که همکاری و همیاری به حق رو با من داشته باشه، ندا دادن، گفتن که ما هستیم نصرت دهنده، ما آمادگی داریم و ما رو از گواه باش که ما تسلیم امر الهی هستیم. در اینجا نیایشی بود یا دعایی بود از جانب حواریین، گفتن ربنا آمنا بما انزلت و اتبعنا الرسول فاکتبنا مع الشاهدین. ما ایمان آوردیم، باور کردیم، حقیقت رو پذیرفتیم، الان تو ما رو از جمله شاهدین و گواهان قرار بده. میخوایم ببینیم که این درخواست چگونه ما این حس رو داشته باشیم، چگونه ما بگیم فاکتبنا مع الشاهدین و اصلا این چه معنا و مصداقی داره. ببینید، شاهد بودن و گواه به حق بودن یکی از مهمترین و برجسته ترین آرزوهای انسان باید باشه. ما عموما شهید رو میشناسیم، اون کسی که در راه الله ایثارگری میکنه و جان خودش رو فدا میکنه. خب شکی در این باب نیست و همه هم اون رو میشناسیم و رتبه و مقامش رو خوب میدونیم. ولی در واقع بحث شهادت در نظام شریعت الهی اگرچه بالاترین و با ارزشترین اون در قالب ایثار با جان و مال و خون هست در راه پروردگار، ولی اصل این موضوع بسیار وسیع و گسترده است. تمام رفتار انسان رو در بر میگیره. چگونه در بر میگیره؟ به این معنا یک انسان شاهد و گواه وقتی که شهادت میدن یک حقیقتی رو ابراز میکنه، یک حقیقتی رو به اثبات میرسونه. برای اثبات یک حقیقت مطلبی رو میگه. این در دادگاه این اتفاقات میفته. در زندگی انسان مؤمن باید همیشه شاهد به حق باشه. کونوا شهداء لله، برای الله شاهد و گواه باشید. برای چی؟ دقت کنید، برای چی؟ بر امور مختلفی که در ضمن امور فکری هم وارد میاد و در ضمن امور عملی هم وارد میاد. یه نمونه رو براتون میخونم که البته این نمونه ها رو با هم مفصل خواهیم خوند. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم در روایتی که امام بخاری آوردن، وقتی که شب نیمه‌های شب بلند میشدند و به تهجد می ایستادند، اولین دعایشون در افتتاح نمازشون این بود:
که میگفتند پروردگار اللهم لک الحمد، پروردگارا ستایش کمال مال تو است، تو ستودنی هستی، کمال صفات مال تو است. انت قیم السماوات والارض، تو هستی سرپرست، مدیر، اداره کننده کامل این آسمان ها و زمین و اون چی که در داخل این، در بین اینها وجود داره و من فیهن. و لک الحمد لک ملک السماوات والارض، ستایش و کمال از تو هست. ملک مال تو هست، فقط تو نیستی که اداره میکنی. خیلی ها هستن که اداره میکنن ولی مالک نیستن و خیلی ها مالک هستن ولی اداره رو کسی دادن. تو هم مالک هستی و هم مدبر هستی، هم مالک هستی، هم اداره کننده هستی. اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض، ستایش مال تو هست، کمال صفات مال تو هست. فقط مدبر نیستی، فقط مالک نیستی، بلکه هدایتگر تمام این آسمان ها و زمین هستی. نوری که در آسمان ها و زمین وجود داره، مسیر رشد و مسیر حقی که در آسمان ها و زمین تعیین شده هست، همه رو تو تعیین کردی. انت نور السماوات والارض. اللهم لك الحمد، باز هم کمال صفات مال تو هست. گفتیم حمد یعنی کمال صفات که انشاءالله به این موضوع هم مفصل خواهیم پرداخت. دقت کنید، شهادت، گواهی به چی؟ انت الحق، تو حق هستی. حق آسمان ها و زمین تویی، معبود به حق تویی، اله به حق تویی، مالک به حق تویی. انت الحق، حق در ذات تو، در ذات تو گذاشته شده است، در ذات تو وجود داره. هیچ موجودی در این اصل با تو شریک نیست. انت الحق و وعدك الحق، وعده تو حق است. هر وعده ای داری در ارتباط با دنیا و آخرت، اگر گفتی اجابت میکنم، حق گفتی. نصرت میدم، حق گفتی. کمک میکنم، حق گفتی. جنتی داره، حق گفتی. انت الحق، لقاؤک حق، با تو ما روبرو خواهیم شد. یعنی اینکه از تو رها شده نیستیم، از حاکمیت تو بیرون نیستیم. لقاؤک حق، قولک حق، گفتار تو، گفته ای تو، پیام تو حق است. هرچی از جانب تو اومد حقه. ما تونستیم کیف کنه اون رو دریابیم، بازم حقه. نیافتیم، بازم حقه. والجنة حق، جنتم حق، نارم حق، حقیقتی هست آتش. و النبیون حق، و پیامبر صلی الله علیه و سلم، پیامبران همشون به حق هستن. و محمد صلی الله علیه و سلم حق، و الساعة حق. همه اینها نیایش هست و شهادت هست، گواهی هست. این گواهی زبان هست. بی دعا انشاءالله به طور مفصل خواهیم پرداخت. ما بعد از اینکه مفاهیم اساسی و بنیادین نیایش و ستایش رو در سایه و پرتو آیات قرآن کریم بررسی کردیم و اخذ کردیم، بعد میاییم مفصل انشاءالله تمام دعاهای و اذکار قرآنی و نبوی رو بررسی میکنیم و با هم انشاءالله بازنگری خواهیم کرد. فقط میخواهیم الان یک مطلب رو بگیم که بحث شهادت و گواهی تمام حقایقی که در ضمن پندار دینی وجود داره رو در بر میگیره. وقتی که ما شاهد هستیم و میگیم فاکتبنا مع الشاهدین، یعنی از جمله کسانی قرار بده که جنت رو مورد نظرشون قرار میدن، جهنم رو مورد نظرشون قرار میدن، لقاء تو رو مورد نظرشون قرار میدن.
به حقانیتش فقط باور ندارن، شهادت و گواهی میدن. گواهی دادن هم قولا هم از فعلا هست. در اونجایی که برخلاف این حقایق عملی انجام میشه گواهی میدن و برای اصلاح اون قدم برمیدارند و در زندگی رفتاری و کرداری خودشون هم به همین صورت مبنا رو بر این قرار میدن که جنت حق است، نبیون حق هستند، محمد صلی الله علیه و سلم حق است، آخرتی هست، جنتی هست، جهنمی هست، حسابی هست، کتابی هست، لقایی با الله متعال هست. گواهی دادن فاکتبنا مع الشاهدین به این معنا هست که در تمام مواردی که یک انسان مؤمن با حقیقتی مواجه بشه، خودش عملا گواه به حق باشه و اون حقیقت رو ملتزم و پایبند باشه و دیگران رو هم به این سمت حق سوق بده. اون جایی که داره باطلی مطرح میشه و ظاهر میشه، گواهی به حق رو بده و حق رو کتمان نکنه. اون جایی که نیازی داشته باشه به وضاحت و روشنی، وضاحت و روشنی رو پیش بگیره. اون جایی که نیاز داشته باشه به ابلاغ و بیان رو بکنه، سکوت نکنه. به این اساس باز هم آیاتی از سوره آل عمران رو براتون اشاره میکنم که نمونه ای از این شهادت شامل و گواهی تام رو برامون میاره. و اذ اخذ الله میثاق النبیین، آیه 81. اونگاه که الله متعال از انبیا عهد و میثاق رو گرفت. اون میثاق چی بود؟ این بود که لما آتیتکم من کتاب و حکمت، وقتی که من براتون کتاب و حکمت رو دادم، اصول و مبانی عملکرد صحیح و درست رو بهتون گفتم و روش انجام دادن رو هم گفتم. کتاب برامون قانون هست و حکمت تطبیق این قانون هست، روش تطبیقی این قانون هست. براتون گفتم، بیان کردم، بهتون ابلاغ کردم که چه باید بکنید و چگونه باید انجام بدید اون چی که باید به انجام بدید. ثم جاءکم رسول، جاءکم بعد از این براتون باز اومد رسول مصدق لما معکم، به اون چی که شما دارید تصدیق کننده هست. از همه انبیا این عهد رو گرفت، یعنی سلسله نبوت ادامه داشت در قبل به این خاتم نبوت هست. حقیقتی بعد از حقیقتی که شما داده شد دوباره اومد از جانب پروردگار متعال. لتؤمنن به ولتنصرن، بهش ایمان میارید به حقیقت بعدی و نصرتش میدید. انبیا گفتن که قال اقررتم و اخذتم علی ذالکم اسری، الله متعال میگه که آیا پذیرفتید، اقرار کردید به این قضیه رو و عهد و پیمان رو با من بستید؟ قالوا اقررنا، گفتن اعتراف کردیم، اقرار کردیم که هر حقیقتی برامون ثابت شد از جانب تو اومد، پذیرفتیم. فقط اکتفا به اون چی که به ما اومده رو نمی کنیم. این در ارتباط با انبیاء ما قبل است. قال فاشهدوا و انا معکم من الشاهدین، بهشون میگه شاهد باشید و من هم شاهد هستم. این عهد پیمان الهی هست که از انبیا گرفته شد که هر پیرو نبیی
تا زمان ختم نبوت حقیقتی نو براش اومد از جانب الله متعال، اون حقیقت رو پذیره و برای اون به اون پایبند باشه. یعنی این که من و شما در هر موقعیتی باشیم برای اون حقیقتی روشن شد از کتاب الهی و سنت نبوی، باید اون رو بپذیریم. نبوت ختم شده، تمام شده، ولی منبع این نبوت از قرآن و سنت خب به طور مستمر میتونه مطالبی رو برامون روشن بکنه. هر وقت مطلبی برامون روشن شد باید بپذیریم. نمونه از این گواهی رو ما در سوره مائده میبینیم که در ارتباط باز اهل کتاب میگه و اذا سمعوا ما انزل الی الرسول، وقتی که میشنون اون چه که بر رسول نازل شده، ترى اعینهم تفیض من الدمع، میبینی که چشمانشون به آب میاد از خشیت، از خضوع، مما عرفوا من الحق، از حقایقی که شناختن. یقولون ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین، میگن پروردگارا ایمان آوردیم، ما رو از جمله شهدا قرار بده. دقت کنید، این مطلب رو ما در سوره آل عمران از زبان حوارین داشتیم که گفتن فاکتبنا مع الشاهدین، و در اینجا هم باز از پیروان اهل کتابی داریم که قرآن و دین الهی رو که خاتم النبیین آورده رو میبینن، میخونن، تأمل میکنن و حقیقت رو پی میبرن، میگن فاکتبنا مع الشاهدین. این پیام برای ما چی داره؟ برای ما این پیام این مطلب رو داره که یکی از نیایش های ما باید این باشه که پروردگارا ما را از جمله گواهان قرار بده. گواهان قرار دادن، شاهدین قرار دادن به این معنا هست که هرگاه، هر موقع، در هر وضعیتی حقیقتی برامون روشن شد، ما اون حقیقت رو، ما توفیق بده که حقیقت رو بپذیریم، به اون حقیقت گواهی به حق بدیم و اطاعت اون حقیقت رو بکنیم. این هم مغمی هست که باید داشته باشیم و بگیم پروردگارا اکتبنا مع الشاهدین، ما رو میشه جمله شهدا قرار بده، تا زمانی که جان در نفس داریم بتونیم در تأیید و در تصدیق حقایقی که بهش میرسیم پیشگام باشیم، عملا و قولا. شهادت ما هم قولی باشه هم عملی باشه در ارتباط با هر حقیقتی که چه فکری و چه عملی برامون روشن شد. میگیم ربنا آمنا فاکتبنا مع الشاهدین. الله یار و نگهدارتون باشه. تا برنامه دیگه، الله حافظ. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.